بسم الله الرحمن الرحیم. ما باید فهم قرآن و انس با قرآن رو گسترش بدیم. در جامعه ما یکایک مردم باید با قرآن آشنا بشن، چیزی که متاسفانه امروز نیست. امروز اون کسانی که دین باور و دین آشنا و علاقمند هستند به مسائل دینی، آیاتی از قرآن رو ممکنه حفظ باشن یا بلد باشن یا با مفاهیمش آشنا باشن. امروز گاهی به نام دین چیزهایی بر ذهن مردم حاکمه، بعضی از مردم البته، که اگر با قرآن آشنا باشند میفهمند که اینها از دین نیست و اینها مخالف هدایت دینی است. امروز روش‌هایی در میان جوامع مسلمین و از جمله در جامعه خود ما که حالا یک فرق جوهری و اساسی جامعه ما با دیگر جامعه ها داره و ما به حمدالله خیلی از اونها راهمون متفاوته و جلوتر هستیم، در این حال بعضی از روش‌ها هنوز بر ذهن‌ها و بر عمل‌های ما حاکمه که اگر انس عمومی با قرآن باشه و معرفت عمومی به قرآن وجود داشته باشه، مجبور نیستیم که روش‌های ضد اسلامی و ضد قرآنی رو در وجود خودمون، در زندگی خودمون بپذیریم. پس معرفت قرآنی باید گسترش پیدا کنه و انس با قرآن بایستی زیاد بشه. بسیاری از مشکلات و ابهامات و سؤالها و عقده‌ها و استفهامها که در ذهنها هست با آشنایی عمیق با قرآن برطرف میشه. بسیاری از عقده‌ها، ناراحتی‌ها، گرفتاری‌ها، بحران‌های روحی که ناشی از جهل به معارف اسلامی است، به برکت معرفت به قرآن و آشنایی با قرآن مرتفع میشه. خب این یه نکته. نکته دیگر این است که ما نیاز به تفسیر قرآن داریم. البته در مورد جامعه فارسی زبان یک چیز اضافه هم هست که بعد عرض می‌کنم. همه جوامع مردم مسلمین زبانشون هر چه باشه، ولو زبانشون عربی باشد که زبان قرآنه، اینها احتیاج دارند به تفسیر، به تبیین. قرآن باید برای مخاطبین تبیین بشه. اینجا یه نکته ظریفی هست، توجه کنید. این به معنای این نیست که قرآن دور از فهم عمومی مردم نازل شده یا برای آحاد مردم فهمیدن قرآن اگر زبان قرآن رو بدانند ممکن نیست. نه، قرآن برای عموم مردم نازل شده و پیغمبر اکرم هم که قرآن رو تلاوت میکرد، همون عربهای معمولی زمان پیغمبر قرآن رو میشنیدن و میفهمیدن. در این بحثی نیست. لکن دو مطلب وجود داره در اینجا که ایجاب میکنه که قرآن به وسیله کسانی که با معرفت قرآنی آشناتر هستند برای مردم تبیین بشه، برای گروه‌های مردم، گروه‌های خاص مردم، برای عامه مردم تبیین بشه. دو نکته هست. یکی این است که قرآن از اول تا آخر قرآن معارف بسیاری به صورت متراکم در سرتاسر قرآن گسترش یافته است. قرآن فصل بندی شده که نیست. معارف قرآن از توحید، از ذات و صفات الهی، از معارف مربوطه به نبوت، از مسائل مربوطه به انسان، از مسائل مربوطه به زندگی پس از مرگ، از احکام و تکالیف بشر، از ارتباطات میان انسان و خدا و انسان و انسان و انسان و طبیعت و هزاران گونه معارف فراوانی که در اسلام هست، از مجموع این معارف قرآن سرشاره. جمع بندی کردن این مطالب کار همه کس نیست. درسته که اگر قرآن رو کسی که با زبان عربی آشنا هست باز کنه،
هر آیه ای رو وقتی که برسه در حد گنجایش فهم خود از اون آیه چیزی میفهمه. اینجور نیست که فهم قرآن از دسترس ذهنهای مردم به طور کلی دور باشه. اما این آیه تنها نیست توی این قرآن بزرگ. هزاران آیه در این قرآن هست و هزاران مطلب و معرفت در سرتاسر این کتاب گنجونده است. توجه به آیات دیگر و معارف دیگر شاید به فهم این آیه‌ای که ما داریم حالا مثلا مطالعه می‌کنیم عمق بیشتری و ابعاد جدیدتری میبخشه و این کار همه کس نیست. پس یک نکته اینه که جمع‌بندی در قرآن و توجه به ابعاد گوناگون قرآن از همه سو این بیش از اون چیزی است که یک فهم معمولی از یک آیه و از ظواهر آیات میتوانه استفاده کنه. پس محتاج تفسیری. یک نکته دیگر این است که هر کتاب فصیح و بلیغ و پرمغز و عمیقی ولو کتاب آسمانی نباشه، وقتی در مقابل یک فرد معمولی گذاشته می شود اون فرد از او چیزی می فهمه. وقتی در مقابل یک فرد صاحب معرفت بالا گذاشته میشه او چیز بیشتری از اون احساس میکنه. فرض کنید همین متون فارسی، متون ادبی فارسی، متون علمی فارسی است. هر کس هم که بخونه از او چیزی میفهمه. این کتاب هایی که به شعر یا نثر دانشمندان و علما و حکما، انسانهای بزرگ و پخته به سلک تحریر آوردن، وقتی اینا رو انسان جلوش میگذاره اینجور نیست که نفهمه. زبان فارسی است، میفهمیم چی داره میگه. اما یک انسان صاحب معرفت، یک انسان پخته و کامل، یک انسانی که با این کتاب سر و کار داشته سالهای زیاد و نظائر این مطلب رو در جاهای مختلف بسیار دیده و خونده و ذهنیت پیچیده‌ای داره، او از این عبارت و از این جمله چیز بیشتری میفهمه. پس به این دلیل هم قرآن احتیاج داره به تفسیر. لذاست که تفسیر قرآن به وسیله بزرگان علم دین و آگاهان از معارف اسلامی از قرنها پیش معمول بوده و کتاب‌های تفسیر بسیار خوبی در طول این 13-14 قرن نوشته شده که بسیاریش هم هست. بنده ممکنه برای فهم یک آیه قرآن در خود اون آیه تدبر کنم. خود اون تدبر خیلی مفیده. اما مطمئناً وقتی که مراجعه کنم به تفسیری که از ائمه علیهم السلام هست، اگر درباره یک آیه تفسیری از امام علیه السلام مثلا رسیده باشه یا به بیانی از یکی از بزرگان دین و حکما و مردمان دارای اندیشه عمیق و علم غزیر، وقتی به او انسان مراجعه بکنه طبعا چیز بیشتری میفهمه. بنابراین تفسیر به معنای تبیین آیه و بیان کردن عمق مضمون و محتوای آیه یک چیز لازمی است برای همه. البته سطوح ذهنی افراد مختلفه و سطوح تفاسیر هم مختلف و متفاوته. هر کسی به هر حال به تفسیر به نحوی و تا حدودی احتیاج داره. لذا از زمان بلافاصله بعد از نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تفسیر قرآن و تدوین تفسیر شروع شده. اونطوری که علامه طباطبایی علیه الرحمه بیان کردن، اولین مفسرین از صحابه خود پیغمبر بودند، مثل ابی بن کعب و بعد هم از کسانی مثل ابن عباس
و ابن مسعود، اینها کسانی بودند که تفسیر قرآن نوشتند و گفتند، با اینکه مردم اون زمان همه عرب بودند و خیلی از اونها از پیغمبر هم آیات قرآن رو شنیده بودند، اما در تفسیر قرآن مراجعه می‌کردند به بزرگانی از قبیل افرادی که ما عرض کردیم. این هم یک نکته در باب لزوم تفسیر و نیاز به تفسیر. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.